فرض کن این تویی، اینم نقطه موفقیت توه. سوال: بین تو و نقطه موفقیت کوتاه‌ترین مسیر چیه؟ الان لابد میگی خب آقا این خط صافه است دیگه، باید بریم تا به نقطه موفقیت برسیم. چرا نمیگی که همین الان رو نقطه موفقیت ایستادی؟ چجوری؟ اینجوری. تو دقیقاً خود موفقیت هستی، یعنی رو نقطه موفقیت ایستادی. این دیدگاه آدمای موفقه. میدونی یعنی چی؟ یعنی فکر نکن که قراره یه روزی موفق بشی. تو همین الان هم موفقی. مثل آدم‌های موفق رفتار کن، مثل آدم‌های موفق غذا بخور، مثل آدم‌های موفق فکر کن، مثل آدم‌های موفق درس بخون و کار بکن. همین الان، نه فردا، نه یک سال دیگه. آدم‌های موفق اینجوری فکر میکنن. یه عمره به ما گفتن که ایشالله موفق باشی. ایشالله ماشالله نداریم. همین الان تو موفق هستی. تمام.